تو چی کار کردی؟ پاکش کن. صورتتو درست کن. بابات برات آرایشگر مخصوص نفرستادی که بشینه گنگکاریاتو درست کنه. یالا درستش کن. زنمو لطفا به هم بزنین. این مراسمو به هم بزنین لطفا. به هم بزنم؟ زنمو میتونین به هم بزنین. لطفا این کارو بکنین. میتونم که میتونین. آره، اما این کارو نمی کنم. به من باشه با همین سر و ریخته تو رو میبرمت بیرون. اما به هر حال یالا صورتتو پاک کن و رژ لبتم درست کن. صورتتو پاک کن. صوفیا الان برمیگردم پیشت. صوفیا